بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. خب به درس هفتم بخش استایل خوش آمدین. آخرین درس ما شما در ارتباط با ساختن یا کریت کردن استایل در بخش مودیفای ما شما چی خوانده بودیم؟ فریم خوانده بودیم. و در ویدیوهای پیشتر از از فونت تا بخش لنگویج خوانده بودیم. سعی کنین بخش دیگه ما شما داریم نمبرینگ، شارتکت کی و تکست افکت. سعی کنین با کمک دیالوگ باکس نمبرینگ چطور میتونیم ما شما استایل بسازیم. زمانی که ما شما داخل نمبرینگ میشیم میبینیم دو بخش داره، نمبرینگ داره، بولتس داره. خب ما از این میگم ما میخوایم که یک استایل درست بکنم با کمک نمبرینگ. نام استایل ما میگم باشه استایل 1 و در اینجا ما شما بخش نمبرینگ کدام نمبر است شما انتخاب میکنین. ببین دیزاین های مختلف نمبر داره. طور مثال میگم من این کار دارم 1 2 3 این ما شما اوکی میکنیم. یک کمک انتخاب میکنیم میگم بولدم باشه 1 2 3 اندازش 14 باشه. بعضی ما شما میگیم اوکی. حالا سگن استایل 1 ساخته شد. حالا مثلا ما شما در این صفحه یک چند دانه رقمی نام داشته باشیم، هر زمان بیایم بالای از کلیک بکنیم بالا استایل 1 امی رقمی یک استایل چه میکنه؟ تطبیق میکنه. اگر بخوایم کمک دیگه تغییرات بیاریم بگیم مثلا این استایل بدل ما نیست یا یک دوستش بدل ما نیست، یک چنجز میخوایم دیگه بیاریم، کلیک میکنیم در بخش مودیفای. تغییرات که اینجا نشان میده، سگن تغییرات رو ما آوردیم در بخش دیسکریپشن نشان میده دانه. خب پس مراجعه میکنیم به بخش نمبرینگ. مثلا سعی کنید دیگه شماره رو دیگه دیزاینر رو میتونید انتخاب کنید. مثلا به جای 1 2 3 ما می‌خواستم برش بگیم که ABC باشه یا مثلا 1 2 3 لاتینی باشه. ABC رو انتخاب کرده اوکی میکنید دوباره اوکی. حالا سعی کنید مکمل برای شما در اینجا دیزاین استایلش کامل به ABC تبدیل شد. پس ما شما میریم در بخش مودیفای قرار میگیریم، در بخش فرمت قرار میگیریم. میگیم خب مثلا من استایل ها رو نمیخوایم. میم در این بخش define a new number format. این رقم یک صفحه باز میشه. این با دیتیل ما شما خواندیم مکمل در بخش نمبرینگ. دوباره شما استایل ها دارین، 1 2 3 دارین، الف ب ت س الف ب جیم، مثلا 1 2 3 لاتینی کوچک بزرگ، ای بی سی کوچک بزرگ، فرست سکند ترد 1 2 3. خب انواع اقسام شماره ها اینجا وجود داره. حتی الف بای ترکی هم نشان میده. سعی کنم برای میگم من این کار دارم، مثلا 1 2 3 کار دارم. دوم از مشما جو پرسان میکنه که خب با کدام رنگ باشه میخوده عددی که باز میشه. میگم بولد باشه و رنگش مثلا رنگ جگری باشه. 1 2 3 اینجا برای شما نشون میده 1 2 3 با کدام رنگ باشه. دوم یک کمکی فاصله میدیم. مثلا سنتر که انتخاب میکنیم کم فاصله میگیره، اگر رایت انتخاب کنیم کم فاصلهش بیشتر میشه. ما میگم اون سنتر باشه یا اون رایت باشه، اگر فاصلهش از نقطه بیشتر باشه. یک سکنش از 1 دات 2 دات، چون اینجا دات داره میتونم با جای 1 دات مثلا این تو قوسک بانم یا علامت مثلا این قوس کوچک بانم یا قوس متوسط یا مثلا قوس متوسط یا قوس بزرگ بانم. مثلا بدل ما شماست. ما این تزی قوسک ها میخوایم، 1 تا میخوایی، 2 تا میخوایی، دو طرفش میخوایی، بدلش ماست. اینجا مثلا هر سمبولی که میمانین رو انتخاب کنین. بعد از او ایره اوکی میگیم، دوباره اوکی و دوباره اوکی. حالا سیکن استایلی که ما شما در بین استایل ها میتونیم ما شما زمان که سر استایل کلیک میکنه دایرکتلی اون استایلی که ما شما ساختیم چی میشه؟ تطبیق میشه. اگر ما شما خواسته باشیم مثلا امیر رقم بجای از این استایل دیگه بسازیم که دو علامه گذاری داشته باشیم نمبر، او رو میتونیم میایم در بخش create a new style میگیم برام استایل 2 ساخته شود، مودیفای میریم، دوباره فرمت میایم، در بخش نمبرینگ میریم، میگیم دفعه با بخش نمبرینگش کار نداریم، میایم در بخش بولتس. علامه گذاری های مختلف اینجا ما شما داریم. یکش انتخاب کرده این رو اوکی میکنین، دوباره اوکی. حالا سعی کنم علامه گذاری ها رو برام اینجا آورد. مثلا استایل 1 کس کلیک میکنه برای اون نمبر نشان میده، اگر استایل 2 انتخاب میکنه علامه گذاری. یکم که دیگه تغییرات بخوایم بریم مودیفای میریم، دوباره بخش فرمت میایم، نمبرینگ کلیک میکنیم و در بخش بولتس میگم من استایل ها را کار ندارم، یکم که تغییرات ایش میخوایم define new bullets میگیم چی رقم تغییرات ها. مثال میگم من یک سمبول های مختلف دیگه را میخوایم، مثلا اینجا انواع اقسام سمبول ها داریم. میگم من این سمبول کار دارم، انتخاب میکنیم یا میگم این تلفن کار داریم، سمبول تلفن ایرا اوکی میکنیم. در بخش فونت هم میگیم میره بولد هم بساز، رنگش هم برای ما مثلا به رنگ جگری نشان بده و اوکی میکنیم. دوباره اوکی میگیم اوکی. حالا سعی برای ما شما سمبول تلفن اینجا آورد با رنگ جگری. در استایل 1 2 3 بود، در هم همین سمبول فون هست. دوباره اگه بریم پس ادیتش بکنیم، تغییرات بیاریم، در بخش نمبرینگ قرار بگیریم، بولتس بیم، مثلا برای همین تلفن انتخاب کنید دیفاین نیو بولتس. مثلا میتونیم برای بگیم که موقعیتش اینجا انتخاب میکنیم سکند لفت با متن چسبیده میباشه، سنترد و رایت انتخاب میکنیم کم دورتر میشه. با دیتیل دیگه بازی رو شما در جایش خواندیم، البته در بخش بولتس میتونیم برای بگیم که یک عکس من حیث بولتس یا علامه گذاری بیاره. بالای پیکچر کلیک میکنیم، بالای ورک آفلاین کلیک میکنیم،
اگر آنلاین اینترنت وصل باشه خب میتونید از اینترنت هم عکس ها رو بگیرین. من میگم از دسکتاپ در اینجا شما داریم انیمال اند پتس. خب یک عکس من انتخاب میکنم. طور مثال من میگم که این عکس خرگوش کار رو میخوایم. اینسرت میگیم سگن و عکس اینجا نشان میده. اندازه شما خواسته باشه میتونید کلانتر بسازین. اوکی میکنین، دوباره اوکی، باز اوکی. حالا سگن برای شما می خرگوش کارم من حیث بولتس یا علامه‌گذاری در اینجا آورد. میبینین یک سایزش زوم کنیم خوب تر ما شما رو میبینیم. پس ما شما خواسته باشه میتونیم به این رقم بولتس چی بکنیم ایجاد بکنیم. پس میام در بخش مودیفای فارمت بولتس نمبرینگ. اگر بولتس نمیخواستین یا تغییرات دیگه یا کدوم بولت دیگر رو میخواین انتخاب کرده دوباره او رو اوکی میکنین و اوکی برش میگین دوباره بولتس چی میشه برمیگرده. خب اگر ما شما خواسته باشیم با کمک تکست افکت هم استایل چی کنیم ایجاد بکنیم. سعی در بخش دیالوگ باکس تکست افکت در اینجا مکمل ما شما خوانده بودیم، مکمل کل آپشن‌هاشون رو در این قسمت براتون گفته بودیم. خب اگر ما خواسته باشیم از اونجا هم از طریق تکست افکت ما شما چیکار بکنیم یک استایل بسازیم. چطور میتونیم؟ میایم در اینجا کلیک میکنیم create استایل، باز میریم استایل با نام استایل 3 باشه چون ما توش قبلا ساختیم. مودیفای میریم. خب بعد از بخش نمبرینگ شارتکت کی شال پسندتر میگم تکست افکت. سیگن تکست افکت ها باز میشه. برای دیتیل کل آپشن های زیر دیگه نمیخوانیم، بگی کل زیر مکمل دانه دانه براتون کار کردیم در جایش. برای فعلا میگم در بخش تکست افکت مثلا میگم این رقم استایل میخوایم. این مکمل ما خواندیم از خاطر سر آپشن های کامل از این نمیگنجیم. برای فعلا میگم یک رنگ کار دارم، مثلا طور مثال انتخاب میکنیم میگم این قلم لینیر باشه و رنگ هایش مثلا آبی باشه و میگم نه مثلا یک رنگ سرخ داشته باشه. بین خانش سرخ و رنگ زرد میخوایم به هم ترکیب بکنیم و در وسط مینی خانش رنگش سفید باشه و دیزاینش مثلا میگیریم ما شما لینیر باشه. افکتایش مثلا این یک افکت باشه بالای نشته تطبیق شه. یعنی این رقم استایل میخوایم بسازیم. این اوکی میگیم. ببینید بالای نشته تطبیق شد. خب اگه نشته رو کم بزرگتر باز بگیریم که باز خوبتر بالای متن که وقت که اپلای میشه خوبتر رو بتونیم ما شما ببینیم. حالا زمانی که ما شما اوکی میکنیم سکند استایل سیم هم ایجاد شد. حالا هر زمانی که ما شما مثلا یک متن رو بنویسیم میبینیم که اون استایل از بخش افکت بالای متن ما تطبیق شده. اگر یک چیز تغییرات میخواید دوباره افکت کلیک راست میکنیم، مودیفای می، فارمت می، افکت میریم. تغییرات ها رو میتونید ایجاد بکنید. طور مثلا برای میگیم که این رنگ سفید در وسط به این رنگ سرخ این طرف قرار بگیره و در وسط از اینا میگیم یک خانه دیگه سر پلاس کلیک میکنیم رقم یک دکمه دیگه میگه داخل از رنگ ذخیره کنیم. میگیم داخل از این مثلا چی رقم رنگمون میخوایم، میگیم رنگ سبز میخوایم، مثلا سبز انتخاب میکنیم. داخل هر کدوم از اینا میتونیم یک رنگ ما شما ذخیره بکنیم. ویدیوهای زیر باز بخیر مشاهده بکنید مکمل بر دیتیل در این بسیار درس ها خوانیم. در بخش فونت اصل بده انتخاب میکنیم که رنگ سبز رو اینجا علاوه کردم یا میگیم بجای از این سفید ها این میره سیاه میگیریم. سیاه این رو انتخاب میکنیم سیاه و این رو ما شما اوکی میکنیم. حالا اگه زمان که ما شما رو اوکی میگیم سر متن ما شما رقم استایل بین سرخ و سیاه و سبز و چندین رنگ ما شما چی کردیم استایل ساختیم. خب بعد از این موضوع ما شما یک چیز دیگه داشتیم به نام شارتکت کی. شارتکت کی چی هست در اینجا که ما شما داریم؟ شارتکت کی رقم از همین استایل هایی که ما شما ساختیم اگه بخوایم به استایل های خود ما شما شارتکت بدیم. قبلا من براتون گفته بودم که استایل های خودش که در بین از ما شما داریم بلت استایل هدینگ 1 هدینگ 2 هدینگ 3 از خود چی دارن؟ شارتکت دارن. آلت کنترل 1 و 2 3 شارتکت هایشون است. دیگه شارتکت نداره. اگه ما بخوایم مثلا برای اینا شارتکت بدیم چی استایل هایی از خودش هست چی استایل هایی که ما داریم. مثلا اگه بخوایم شارتکت بدیم بسیار ساده است. بالای استایل تن کلیک راست میکنین، مودیفای مین، فارمت مین، در بخش شارتکت کی میرین. شارتکت استایل چی باید باشه؟ شارتکت که میتونین کوشش کنین که شارتکت قبلا اساین نشده باشه. طور مثلا ما میگیم کنترل اس سعی کنین براتون میگه که شارتکت به خاطر سیو اساین شده قبلا. اگه بگیم مثلا کنترل او میگه خوبی به خاطر اوپن اساین شده، کنترل ای میگه به خاطر سلکت آل اساین شده. پس بهتره شارتکت های ترکیبی بتین. معمولا در چی استفاده میکنید شما؟ استیک کیز. یعنی زمانی که شما شارتکت همیشه ایجاد میکنید شما استیک کیز باید بتین. استیک کیز کلیدهای مثل کنترل، شیفت و آلت میگه. خب کلیدهای ترکیبی مثلا براش میگیم کلید آلت میگیریم، کنترل میگیریم، کیو رو میگیریم. میگه خب یا هم استفاده شده. خب خیلی میگیم پس آلت کنترل شیفت کیو رو میگیریم. اینا نشه شد ان اسایند. مطلب استایل فعلا برای چیز استفاده نشد. خب اینو میتونیم بگیریم. یعنی اینو اساین میکنیم، اینو کلوز میکنیم، دوباره اوکی میکنیم. سعی کنیم مثلا در صفحه ما این رقم اگر متن داشته باشیم سلکتش میکنیم، شارتکتش چی بود؟ آلت کنترل شیفت کیو. انتخاب کردنیم استایل 1 چی شد؟ اعمال شد.
همین رقم که ما شما خواسته باشیم استایل های خود کامپیوتر دیگه ایشه، مثلا استایل های خود بلتن هست اونا رو هم استایل بدیم، شارت کت بدیم، این کارو میکنیم. مثلا کلیک راست میکنیم، مودیفای مییم، در باش فرمت شارت کت گرفته برای شارت کت میدیم. سگن برای اینکه ما شما شارت کت بدیم یک روش دیگه هم داریم. البته یک روشش خامی بود. سگن من اینو دیلیت میکنم، پس مودیفای مییم، بخش فرمت میریم، شارت کت کی میریم، انتخاب کرده برش میگیم ریموو، کلوز و اوکی. مثلا من این دکمه نرمال استایل نرمال میخوایم شارت کت بدم. روش دومش گفتیم شارت کت بدیم چی هست. اگه ما شما خواسته باشیم آلت کنترل مثبت فشار میتین، بالا استایل کلیک میکنید، رقم یک دیالوگ باکس باز میشه. میگیم شارت کت از آلت کنترل شیفت کیو باشه، ایره اساین میگیم، ایره کلوز میکنیم. حالا اگه نوشته سلکت آل بکنین، آلت کنترل شیفت پیر انتخاب کردنی، ببین نرمال اپلایش دور از بین برد. دوباره بخواین استایل دیلیت بکنین، عین کارا میکنین، آلت کنترل مثبت فشار میتین، بالا استایل کلیک میکنین، اما شارت کت انتخاب کرده، ریموو برش میگین و کلوز برش میگین. استایل در نهایتش چی میشه؟ از بین میره. خب ادامه درس ها رو ان شاء الله در ویدیوی بعد بخیر باز کار میکنیم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.